Hello my lovely friends, welcome to Learn Persian with Asal. سلام دوستای قشنگم، به Learn Persian with Asal خوش اومدین. Today we want to learn present indicative in Persian. امروز میخوایم حال اخباری رو در فارسی یاد بگیریم. Let's do this. بزن بریم. Well, if you want to learn Persian, please subscribe the channel. اگر میخواین فارسی یاد بگیرین، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. By supporting me, I can create more Persian learning videos. با حمایت از من میتونم درس‌های بیشتری برای یادگیری فارسی درست کنم. Okay, now I'm gonna show you how to conjugate a verb in present indicative tense. خب حالا میخوام بهتون نشون بدم که چطور میتونید یک فعل رو در زمان حال اخباری یا حال ساده صرف کنید. Let's conjugate 5 common Persian verbs in present indicative tense. بیایید 5 تا فعل فارسی رایج رو در زمان حال ساده صرف کنیم. The formula is me plus present root or present stem plus personal ending. فرمولش اینه: می به اضافه ریشه حال یا بن حال به اضافه شناسه. The personal endings are شناسه ها هستند ام، ای، اد، ایم، اید and. Now, how to get the present stem? حالا بن حال رو چطور به دست بیاریم؟ Conjugate the verb in imperative mode. فعل رو در وجه امری صرف کنید. For example, the verb khordan means to eat. برای مثال فعل خوردن. Imperative بخور، امرش بخور. Now drop the letter B. حالا حرف ب رو میندازیم. It will be خور که میشه خور. Now we have the present stem of the verb خوردن. حالا ما بن حال فعل خوردن رو داریم. Now we can conjugate it in present indicative. پس میتونیم در زمان حال ساده صرفش کنیم. میخورم، میخوری، میخورد، میخوریم، میخورید، میخورند. Number 2. didan, didan, to see. Present stem is been. Let's conjugate it in present indicative. خب حالا در حال ساده صرف میکنیم. میبینم، میبینی، میبیند، میبینیم، میبینید، میبینند. 3. سه رفتن، رفتن, to go. Present stem بن حال رو. میروم، میروی، میرود، میرویم، میروید، میروند. Here we pronounce v for the ease of pronunciation. اینجا برای راحتی تلفظ و تلفظ میکنیم. میروم is difficult. میروم is very smooth and better. میروم سخته. میروم روانتر و راحت تره. 4. گفتن، گفتن, to say. Present stem بن حال گو. می گویم، می گویی، می گوید، می گوییم،
میگویید میگویند. Again, we have added the letter ی for the ease of pronunciation. اینجا هم حرف ی رو برای راحتی تلفظ اضافه کردیم. میگویم is difficult. میگویم is much more easier. میگویم سخته. میگویم خیلی راحت تره. 5. خریدن خریدن to buy. Present stem. خر میخرم میخری میخرد میخریم میخرید میخرند. Now, it's your turn to conjugate these verbs in present indicative tense. حالا نوبت شماست که این فعل‌ها رو در زمان حال ساده، حال اخباری صرف کنید. شنیدن to hear. خوابیدن to sleep. آوردن to bring. پرسیدن to ask. Write your answers in comments. جواباتون رو تو کامنت ها بنویسید. And don't forget to like the video. و یادتون نره که ویدیو رو لایک کنین. And subscribe the channel. و کانال رو سابسکرایب کنید. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye. من اصلم. مرسی که ویدیو رو دیدین. دوستتون دارم. خداحافظ.